даромад ба фестивали футболи душанбе аллакай оҳиста оҳиста серода мешавад ва издиҳоми зиёди мухлисон дар он тараф низ аллакай ҷамъ омаданд ва ин ҷо фестивали футболи душанбе барпо мешавад. I'm from Italy. I'm the guest here, and that's why I came here and I saw that it's a festival here, and it was too much interesting to understand about the national football in Tajikistan, and it's very fantastic to seeing that Tajik people are doing this festival in this day, and I'm so happy in here. بهترین خیلی فستیوال ها و میخوام که خیلی فستیوال ها تست شدن گیرد برای که تاجیکستانی ما فوتبال استرانه است چه که ما در چمپیونات آسیا را ما دکازات کردیم توپ 4 کماندا را غلطیدیم و میخواستیم که خیلی اکادمی ها شکل ها فستیوال ها اوید با ایمنا فوتبال بسیارتر شود. این نوراس بسیار هم چولک تاونیست که در چند ثانیه با من گل بزند و این بازی پانا فوتبال است دوستان. خوب چی نام داری؟ ابوبکر. خود فوتبال باز هستی؟ بله. چگونه است برای تو این چورابینی امروزه؟ خیلی زیبا است. با معقول شد؟ بله. در آینده اکنون با مثل کدام فوتبال باز تو میخوای که بازیگر باشی؟ رونالدو. خوب با تو برار میخوایم. آفرین. این نوراس مصلح‌الدین نام دارد و از میر سعید علی حمدانی آمدند امروز همراه پدرش در فستیوال فوتبال دوشنبه و مصلح‌الدین جان بگو که چند سال است که تو بازی میکنی فوتبال بازی میکنی؟ 3 سال. خوب چگونه است اولی مرتبه که با تو بازی کردی چگونه بود؟ از وقتی که با تو بازی کردم خیلی خوب بود و خیلی شوق‌آور بود. چی آرزو داری در آینده از سمت فوتبال؟ میخوام فوتبالیست بهترین شوم. тамошобинони азиз, این نفر توانست که کار کریستیانو رونالدو را تکرار کنه، یعنی که ضربه که به قد رونالدو است. خود را معرفی میکردید. من قاسم میرزاحمید دانشجوی کورس دیوم دانشگاه زبان‌های بین‌المللی تهران تحصیل میکنم و زادگاهم باشد شهر راغون. خوب دوستی عزیز، شما امروز در فستیوال اشتراک دارید، چی حال و هوا دارید؟ من فستیوال رو چگونه شما بها می‌دید؟ خیلی چورابینی خیلی خوب است برای نورسان جوانان بیشتر روحیه میبخشد با ورزش مشغول شدن و این چنین به دیگر آدمان کلانسال نیز میتواند که یک روحیه تازه بخشد. خوب ورزش هم ترقی یافته است البته و میبینیم که امروز ربات ها فوتبال بازی میکنند. لطفاً بگید که این بازی چگونه است و کمی راجع به همین. Это робофутбол, и основная задача нужно забить гол, нужно забить мячик в ворота,
и нужно управлять с помощью джойстиков. У нас эти соревнования чуть ли не через месяц идут. Они каждый... по футболу. Не только по футболу. У нас категория есть скоростная езда. То есть ребята стараются собрать робота, который быстро проедет по линии и, например, будет при этом вести подсчет каких-то объектов. Плюс есть соревнования по сумо-боям. То есть они уже здесь соревнуются, собирая мощных роботов, и задача вытолкнуть своего оппонента. این بازی و این میز تکبورد نام دارد و این بازی تکبول و در تاجیکستان این بازی علاقه راه اندازی شده است. از خطا نکنم از مجارستان است این بازی. Ни раз не пожалела, что пришла. Тут просто огонь, конечно. Я пришла ради веселья, и вот веселье получила и мотоциклист, и песни просто. Приходите все на фест. خوب خود را معرفی کنید. من صبیر فلیشیر ویدیوگراف میباشم. این حال در میدان استقلال قرار داریم در فوتبال فست. بهت چرابینی خوب. من همچون یک نفره که دوستداری ورزش و دوستداری پیشبردی طرز حیاتی سالم، امروز خیلی خوشحالم که در این جشنواره قرار دارم. خیلی که میبینید همه آن کسانی که اینجا قرار دارند با یک طبع خوش هستند. مثل همیشه روز جهانی فوتباله و مثل همیشه باز تاجیکستان در صحنه دیگه رقص و آواز و موسیقی و باز مثل همیشه زنده باد امام علی رحمان جناب عالی. ما ایرانی ها شما رو بسیار دوست داریم جناب پرزیدنت. مرسی که این ایونت ها رو میذارین اینجا تا مردم برقصن و شادی کنن. ورزش در گروه سلامتی، همه وقت سلامتی شما در گروه ورزش کردن رشد و ارتقا پیدا میکنه. همیشه سعی کنید که توی زندگیتون ورزش کنین و لایف استایل خوب داشته باشین تا همیشه اینجوری مثل من شاد باشین، برقصین، هپی باشین. و من همه اینا رو در زندگیم به خاطر ورزش کردن دارم. روحیه شاد و ذهن سالم از ورزش کردن میاد.